با عرض سلام و وقت بخیر خدمت شما عزیزان. امروز در خدمتون هستم با بحث سیگنال ها و زمان های رسیدن در روش تیکه‌نگاری صوتی. قبل از اینکه وارد بحث سیگنال ها بشیم، من باید یک مورد مهمی رو خدمتون توضیح بدم و اون مورد مدولاسیون هست. با توجه به اینکه ممکنه کسانی که از روش تیکه‌نگاری صوتی استفاده میکنن دانش قبلی در رابطه با بحث‌های مخابراتی و مطالب مرتبط با اون نداشته باشن، من لازم دونستم که این بخش رو در این ارائه خدمتتون تقدیم کنم. مدولاسیون یکی از مباحث بسیار مهم توی علم مخابرات هست که طی اون یک سیگنال پیام با استفاده از یک سیگنال پر انرژی تر تقویت میشه به منظور اینکه برای فواصل طولانی تر و با افت انرژی کمتر منتقل بشه. همونطور که گفتم با توجه به اینکه سیگنال پیام انرژی پایین داره، سیگنال حامل که انرژی بالا داره با اون ترکیب میشه و اون موج حاصل میتونه برای مسافت‌های طولانی‌تری منتقل بشه. علاوه بر اینکه مسافت‌های طولانی میتونه منتقل بشه، نویزهای کمتری هم روی اون تاثیر میذارن. مدولاسیون در مدل‌های مختلفی انجام میشه، از جمله مدل‌هایی که تغییراتی در دامنه، فاز یا فرکانس سیگنال پیام به وجود میاد. اگر بخوایم معنی فارسی کلمه مدولاسیون رو خدمتتون بگیم، میشه تلفیق. یعنی تلفیق کردن همون سیگنال پیام با سیگنال حامل که منجر به شکل گیری یک سیگنال مدوله شده میشه، تلفیقی. برای درک بهتر اگر به تصویر دقت کنید میبینید که سیگنال پیام رو داریم و همچنین سیگنال حامل. از تلفیق این دو سیگنال با هم سیگنال مدوله شده به وجود اومده. حالا این نوع مدولاسیونی که در اینجا هست مدولاسیون دامنه نام داره. همونطوری که مشاهده میکنید میبینید با تلفیق این دو موج تغییراتی در دامنه موج نهایی حاصل شده. پس به صورت کلی در بحث مدولاسیون سیگنال ها 3 سیگنال حائز اهمیت هستند: سیگنال پیام، سیگنال حامل و سیگنال نهایی که همون سیگنال مدوله شده است. اینجا هم توضیحات کاملتری رو آوردم که تعاریفی در رابطه با همین 3 سیگنال ارائه میدن. اما مهمترین کاربرد یا هدف مدولاسیون که در بحث تیکه‌نگاری مد نظر ما هست کاهش اثر نوفه یا نویز هست که در ادامه بیشتر در رابطه با این صحبت میکنم. همونطوری که قبلتر هم خدمتون گفتم مدولاسیون در 3 نوع مدولاسیون فاز، فرکانس و دامنه انجام میشه. همونطوری که مشاهده میکنید در مدولاسیون دامنه اون فرکانس نهایی دامنش دستخوش تغییر شده. در مدولاسیون فرکانس تغییراتی در فرکانس سیگنال مشاهده میکنیم و در مدولاسیون فاز به نوعی تغییر در فرکانس و خود فاز مشاهده میکنیم. در بعضی از دسته‌بندی ها مدولاسیون فاز رو زیر مجموعی از مدولاسیون فرکانس هم در نظر میگیرن. اما اگر که بخوایم در رابطه با خود تیکه‌نگاری صحبت کنیم باید بدونیم که محیط های آبی که
حالا چه میخواد دریا باشه، چه اقیانوس ها، چه رودخونه ها، دارای کلی نویز هستن. این نویز ها به صورت کلی به دو دسته طبیعی و ساخته دست بشر تقسیم بندی میشه. این تصویری که اینجا مشاهده میکنید این دو دسته رو آورده حالا با جزئیات. نویز هایی که منبع طبیعی دارن از جمله باران، طوفان ها، شکستن یخ ها، موجوداتی که تو دریا هستن، موج ها، زلزله هایی که در دریا اتفاق میفته و هایدروترمال ونت ها. اینها منشأ طبیعی دارن و باعث ایجاد یک سری صوت ناخواسته در محیط آب میشن. از طرف چیزهایی که بیشتر برای ما مهم هستن اون منابعی هستن که هیومن مید هستن یا ساخته دست بشر هستن. از جمله مهمترین اونها میتونم به کشتی ها اشاره کنم. یعنی چرخیدن همین پروانه کشتی ها در آب خودش باعث یک صوت ناخواسته میشه که عملا اون در سیستم های تیکه نگاری به عنوان نویز ازش یاد میشه. و طبق چیزی که آقای کانکو توی کتابشون گفتن، فرکانس اون تو محدوده 500 تا 1000 هرتز هست. نه تنها که خود این نویز ها بلکه پژواک اونها هم میتونن برای مدت طولانی در آب باقی بمونن و ماندگاری بالایی داشته باشن. پس این نیاز به وجود میاد که ما باید روی یک سیستمی کار کنیم که کمترین اثر رو از نویز ها بگیره. به همین دلیل در سیستم های تیکه نگاری صوتی روی این فکر شده که با استفاده از چه نوع سیگنالی، با استفاده از چه روشی بیان اثرات نویز رو در سایر محاسبات کم کنن. در سیستم های تیکه نگاری به این نتیجه رسیدن که استفاده از سیگنالی با عنوان M sequence بسیار خوب هست و کارآمد هست در این زمینه. اگر بخوایم تعریف از M sequence داشته باشیم، در واقع M sequence یه سیگنال شبه تصادفیه که از طریق تغییر فاز در حامل در بازه‌های زمانی نامنظم تولید میشه. همینطوری که اینجا میبینید این سیگنال پیام هست، این سیگنال حامل و این هم سیگنال مدوله شده. با تلفیق این دو سیگنال ما به اون چیزی که مد نظرمون بوده رسیدیم که همون بحث M sequence هست و در سیستم تیکه نگاری صوتی برای انجام محاسبات و داده برداری از M sequence ها استفاده میشه. نکته که حائز اهمیت هست این مورده که مدولاسیون سیگنال های ارسال شده با همین بحث M sequence از مرتبه N باعث افزایش SNR یا همون نسبت سیگنال به نوفه به مقدار 2 به توان N منهای 1 برابر میشه. یعنی اگر که ما از این سیگنال ها استفاده کنیم و این نوع مدولاسیون میتونیم به این مقدار SNR مون رو افزایش بدیم. در این تصویری که در بالا قرار داره یک سری زمانی M sequence رو میبینید به همراه ضریب خودهمبستگیش. مهمه که بدونیم دو مقیاس زمانی در M sequence وجود داره. یکی دوره که در اینجا مشاهده میکنید TP و دیگری TR. TR همون عرض یک دیجیت این M sequence هست. پس این TR هست و این TP. رابطه TR و TP هم در اینجا نوشته شده. TP مساوی 2 به توان N منهای 1 ضرب در TR هست. همونطوری که در اسلاید قبل هم خدمتون گفتم، بعد از فرآیند خود همبستگی نسبت سیگنال به نوفه به اندازه 2 به توان N منهای 1 برابر بهبود پیدا میکنه در این سیستم تیکه نگاری. به این مقدار بهبود
بهره پردازش یا processing gain گفته میشه که حالا در مقالات مختلف میان برای اون سیستمشون محاسبه میکنن. نکته جذابی که در اینجا هست اینه که زمان پیمایش یک پرتو صوتی بین دو ایستگاه منتقل میشه موقعیت نقطه اوج ضریب خودهمبستگی نیم سیکونس هست، البته در یک حالت ایدئال بدون نویز. وقتی که دو تا پرتو صوتی با شدت یکسان، حالا اگر در این تصویر بخوایم شدت رو بیان کنیم همین ارتفاع هست، وقتی که دو تا پرتو با شدت یکسان در بازه زمانی کوتاهی پشت سر هم میرسن به یه دستگاه بگیرنده، الگوی خود همبستگی توی این دوتا پرتو داره همپوشانی میشه، یعنی داره اوورلپ میشه، یعنی این دوتا عملا روی همدیگه قرار میگیرن. پس اگر که این اختلاف زمان رسیدنشون کمتر از تی آر باشه، پس در چه زمانی اینها داره اوورلپ میشن؟ زمانی که این زمان رسیدنشون، اون اختلاف زمان رسیدنشون کوچکتر از تی آر باشه. تی آر هم که در اسلاید قبلی تعریف شد برابر بود با عرض یک دیجیت ام سیکونس. اما اگر که این اختلاف زمان رسیدن بیشتر از تی آر باشه، دیگه اینها با هم همپوشانی ندارن و اوورلپ ندارن و ما عملا دو قله رو مشاهده میکنیم. البته توی همین کیسی که اینجا خدمتتون گفتم، اگه دو تا پرتو شدت متفاوتی داشته باشن باز هم قابل شناسایی هستند، چون ارتفاعات مختلفی دارن، باز در اون حالت هم دو تا قله رو میبینیم. اینجا جدولی رو مشاهده میکنیم که در مقاله که من ازش استفاده کردم، مقاله آقای کانکو، مرتبه ام سیکونس رو نوشته 10 بوده، اون تی پی ام سیکونس رو نوشته که 29 صدم ثانیه بوده، پروسسینگ گین همون بهره پردازش و وضوح زمان یا اون تایم رزولوشن تی آر. یک پارامتر دیگه هم که در سیستم های تیکه نگاری خیلی مهم هست تی ای یا همون دقت اندازه‌گیری زمانی هست که با این رابطه که در اینجا مشاهده میکنید تعریف میشه و توی این کیس خاص توی این مقاله 12 میکروثانیه بوده. در نهایت چیزی رو که ما در سیستم های تیکه نگاری مد نظرمون هست اون زمان های رسیدن هست یا همون travel تایم ها، مقدار پیمایش، مقدار زمانی که یک موج پیموده تا به اون ایستگاه دیگه برسه. معمولا در سیستم های تیکه نگاری میان با دمودوله کردن اون موجی که دریافت میکنن، اون سیگنالی که دریافت میکنن، به یافتن اون نقطه اوج میرسن. اگر که تو این تصویر بالا توجه کنید میبینید که این در واقع نمودار محور افقیش travel تایم به میلی ثانیه هست و محور عمودیش اون ساعت در اون روز خاص هست. میبینید که امواج در تایم های مختلفی رسیدن و اون زمان پیمایششون بوده. این کار رو هم از طریق همبستگی متقابل در کل دوره انتقال نشون میدن و معمولا اولین زمان رسیدن میشه همون پیکی که در نمودار پیدا میکنن. همینطور هم که باز در تصویر دیگه میبینید اینها دو ایستگاه وجود داشته، از ایستگاه 1 به 2 به 1 اینها زمانهای رسیدن رو اینجا ثبت کردن. پس در کل این ارائه ما اول با مدولاسیون آشنا شدیم، با مفهوم مدولاسیون که اصلش چی هست، بر چه اصول استواره، با چه هدفی انجام میشه و کاربردش در کار ما چی هست. با ام سیکونس آشنا شدیم، یک سری ترمینولوژی ها رو در واقع در رابطه با ام سیکونس با هم مرور کردیم و در نهایت نحوه محاسبه زمان رسیدن. ارائه من در اینجا تموم میشه. امیدوارم موفق باشید.